مشکلی که با این محصول دارم اینه که زیاد قرار نیست انگار داخل زندگیمون بشه. چرا این حرفو میزنم؟ منم مثل شما دنبال یک انقلاب بی‌نقص بودم، دنبال یک محصول خفن بودم امسال. البته میدونم این مد شده که همه به اپل ایراد بگیرن. بریم سراغش ببینیم که چه نکاتی توی این رونمایی بوده که بهش پرداخته نشده. اپل کمپانی نیست که فقط بخواد تکنولوژی رو به بازار عرضه کنه. اپل غول مارکتینگه و اصلا اولین مهره اپل مارکتینگه، همونجور که هممون میدونید، و حسی که توی مشتری ایجاد میکنه. مثلا بزنید آیفون مثال بزنم. آیفون اومد و یه سری امکاناتی به کاربرها داد که کاربرها نیازش داشتن و کاربرها میتونستن توی روزمره ازشون استفاده کنن. مثلا دوربین روش بود، گالری روش بود، وایس ریکوردر روش بود، ماشین استار روش بود، اینترنت روش بود. و خب اینا نکته‌های جذابی بود که شما میتونید ازش استفاده کنین، تکست بزنین و تماس بگیرین و اینها ویژگی بود که میتونستیم بگیم که آیفون رو مجزا کرد از گوشی‌های هوشمندی که حتی قبل از اون معرفی شده بودن. و اون مارکتینگ قوی اپل بود که این محصول رو خیلی ترکون و جلوه خفنی داد که همه دوست داشتن یه آیفون داشته باشن و یه محصول انقلابی بود. این محصول رو نمیگم انقلابی نیست، انقلابی هست اما هنوز کار داره، هنوز اونقدر آماده نیست. یه مثال دیگه بزنم، مثلا از استیو جابز خدا بیامرز فاصله بگیریم بریم سمت تیم کوک. تیم کوک وقتی که اپل واچ رو معرفی کرد خیلی خودش بال در آورده بود، همه تشویقش میکردن و دستاش آورده بود رو هوا، خیلی خوشحال بود و یه نکته‌ای هم که داشت این بود که اپل واچ روی دستش بود و همون لحظه هم ازش استفاده میکرد و امتحانش هم کرد. چیزی که ما توی این مراسم ندیدیم این بود که تیم کوک اون رو اصلا تست نکرد یا حتی اعضای دیگه اپل اون رو تست نکردن. قطعا اگه محصول انقلابی به دید اپل هم اگه بود میومد و این کار رو میکرد. تیزرهای از استفاده ازش رو ما دیدیم. یه فردی که تنهایی داره فیلم میبینه، یه فردی که تنهایی داره کار میکنه، یه فردی که تنهایی داره تماس میگیره. انگار که کلا توی تنهاییات باید از این استفاده کنی. بیشتر انگار که یک سیستمیه یا یک لپتاپیه که شما باید ازش استفاده کنی و قرار نیست انگار اون جای آیفون رو بگیره هنوز. خب این روزمرگی کجا رفت؟ استفاده روزمره اینجا نکته‌ایه که بعدش پرداخته بشه و همونجوری که میبینیم تیزرها انگار که کلا افراد تنهایی رو نشون میدن که رفتن توی کنج عزلتشون و میخوان حالا کاراشونو کنن، میخوان تماس تصویری رو تنهایی بگیرن، مثلا تنهایی فیلم ببینن. روی این حالت گروهی زیاد زوم نشده، همیشه اون حس خوب و اون لبخند و این چیزا رو میبینیم که توی تیزرهای اپل هست. اما انگار خود اپل هم این رو میدونه یا خود تیم کوک هم این رو میدونه که این محصول هنوز حاضر و آماده نیست و درسته یک محصول انقلابی هست اما هنوز محصول خفن و این که بخوایم ما توی روزمره استفاده کنیم هنوز آماده این قضیه نیست. و اینم که میگن تیم کوک از این عینک استفاده نکرد که میم درست نشه، واقعا بهانه است. یعنی توی WWDC پارسال می‌دیدیم که با اینکه محصولی معرفی نشد آنچنان، آیپد او اس معرفی شد و استفادهشو گذاشت. اپل واچ اولترا معرفی میشه، استفادهشو میذاره. اگه یک محصول انقلابی باشه قطعاً اپل اون حسی که میخواد به کاربر منتقل کنه رو قطعاً توی مراسمش به ما نشون میده و میبینیم که این کار رو نکرده. خب اپل بازدیدار رو قطعاً رفته چک کرده و دیده که هدست‌ها یه نکته‌ای که خیلی رو مخ کاربر بوده اینه که وزن زیادی دارن و مردم مجبورن که زود این هدست رو در بیارن چون سرشون خسته میشه، وزن زیادی داره و برای همین اومده باتری این دستگاه رو جداگانه با یک کابلش متصل کرده که شما میتونید توی جیبتون قرار بدین. خب این نکته جذابیه که وزن این دستگاه اومده پایین، اما این باتری که مجزا میتونین بهش متصل کنین ضعفی که داره اینه که فقط تا 2 ساعت میتونه به ما شارژ دهی بده و خب 2 ساعت عملاً نمیتونه کاری از پیش ببره و خیلی کمه برای ابزاری که شما بخواید توی روزمره ازش استفاده کنید. و خب یه نکته دیگه هم که توی تیزرها مثلا میبینیم اینه که تو هواپیما داره ازش استفاده میکنه و باش فیلم میبینه. خب اگه بخوای با این محصول فیلم ببینی، فیلم‌ها معمولاً بیشتر از 2 ساعت و توی هواپیما قطعاً شما به بیشتر از 2 ساعت نیاز داری. اما این محصول باتریش فقط تا 2 ساعت میتونه شما رو یاری کنه و برای همین میگن این محصول باتریش قطعاً یه نقطه ضعف براش به حساب میاد. البته که خب کمپانی‌های دیگه و برندهای دیگه قطعاً براش باتری بزرگتری تولید میکنن که تعداد ساعت بیشتری بتونه به ما این کارایی رو بده. و اون میریم سراغ ویژن او اس که خب سیستم عامل مخصوصی که روی این عینک قرار داده شده، همین اپلیکیشن‌های دیفالتی که می‌بینین روش قرار داده شده. شما میتونید دسترسی داشته باشین به امکانات مختلف. شما میتونید از مرورگرتون از اپ‌های مختلف مثل گالری روش استفاده کنید و خب اکوسیستمش رو هم می‌بینیم که روی این محصول وارد کرده و روی ویژن پرو شما میتونید به عنوان یک دیسپلی بزرگ برای مکتون مثلا ازش استفاده کنین و مثلا روش اپل تی وی رو دارین، دیزنی پلاس رو دارین و از این اپلیکیشن‌های مختلف و سیستم‌های مختلف رو میتونید بهش متصل کنین. ضعفی که به ویژن او اس وارده اینه که همه اپلیکیشن‌هایی که ما می‌دیدیم دو بعدی بودن و مثلا گالری رو می‌دیدیم که شما میتونید بین عکس‌ها جابجا
جابجا بشی، توی مرورگر میتونی جابجا بشی. همه اپ‌ها دو بعدی ان. این محصول یک محصولی که قرار تکنولوژی رو به فضای سه بعدی ما بیاره. زیاد روش کار نشده. اپلیکیشن‌های مختلفی نمی‌بینیم که بخوایم ازشون توی روزمره استفاده کنیم. خیلی شبیه به آیپد او اس از این نظر. مثلا توی هولولنز که معرفی شد، شما توی تیزر هولولنزی که حالا میتونیم بهش بگیم به نوعی شکست، می‌دیدیم که اونجا فضای سه بعدی رو خیلی بهتر نشون میداد و خب از یه سری ابزارهای سه بعدی استفاده می‌کرد. اما این عینک انگار که آماده نیست. البته شاید بگین که WWDC مراسمی که برای دیولپرها برگزار میشه، خب اینو درست میگین، اما فقط این مراسم نبوده. می‌بینیم که توی برنامه‌ای مثل امریکن مورنینگ تیم کوک میره و اونجا مصاحبه میکنه درباره این عینک. امریکن مورنینگ مردم عادی میبینن دیگه و میخواد که بازار هدف رو ببره سمت مردم عادی، ذهن مردم عادی رو میخواد جذب کنه. پس برای همین این ایرادات بهش وارده. تکنولوژی این دستگاه و ساختش حتی با بهترین متریال، سنسورایی که روش میبینیم تا حالا ندیده بودیم. مثلا نسبت به هولولنز ما میبینیم که خیلی سنسورهای خفنی روشه، 12 تا دوربین داره، 5 تا سنسور داره، یه دونه سنسور لایدار روش قرار گرفته و خب همه این سنسورها روش میبینیم و متریال بسیار خوبی هم روی این عینک قرار داده شده. اما خب ما صرفا باید محصول رو ببینیم و به به و چهچه کنیم که اپل این رو ساخته. نه قطعا ما قراره که اگه برامون استفاده داره اون رو بخریم و استفاده کنیم. و من هم دارم به همین نکات استفاده روزمره میپردازم، چیزی که اپل بهشون نپرداخته. ویژگی دیگه که بهش اشاره شد این بود که دوربین هم روی این هدست قرار گرفته. خب شما میتونید عکسای سه‌بعدی رو بگیرید که انگار همون خاطره رو دوباره بتونید ببینید و انگار توی همون فضا دوباره قرار بگیرید. اما یه نکته ریزی که هست توی تیزر نشون میده که یک پدر داره از بچه‌هاش عکس میگیره و خب این هدست گندم روی چششه. این نکته ای که هست این هدست یه چیزی نیست که شما بتونید روزمره روی سرتون قرار بدین و بگین که مثل گوشی انگار که یهو دیگه مثلا دکمه رو میزنی حاضر و آماده است که شما عکس برداری کنید. بیشتر منو یاد دوربینای قدیمی میندازه که باید روی دوشت قرار میدادی و ازش عکس میگرفتی. و خب این هدست درست خاطرات رو برای اون پدر داره زنده نگه میداره، اما خاطرات اون بچه‌ها چی میشه؟ یه پدری که پشت یک عینک گنده است و عجیب و غریب و داره عکس برداری میکنه، قطعا نمیتونه جای گوشی رو بگیره، اون راحتی استفاده رو داشته باشه. خودت هم نمیتونی توی هیچ عکس و ویدیویی بیفتی و مجبوری فقط از بقیه عکس برداری کنی. این استفاده روزمره رو قرار نیست داشته باشه. حالا میریم سراغ چند تا نکته باحالی که این عینک داره اینه که ترکیب از VR و AR، یعنی Virtual Reality و Augmented Reality. و برای اینکه این دوتا محیط واقعیت مجازی و واقعیت افزوده یا واقعیت رو بتونی با هم دیگه ترکیب کنین، یک گردونه قسمت راست عینک قرار داده شده که با چرخوندن اون میتونین میزانش رو تغییر بدین و این ویژگی جذابی که هم AR رو هم VR رو روی این عینک داره. که خب یه نکته هم که از چند روز قبل مارک زاکربرگ یک توییت زد و از متا کوست 3 رونمایی کرد که اون هم همین ویژگی‌ها رو داره. با اینکه توی نسخه قبلی ما دیده بودیم که متا کوست 2 فقط VR بود، اما توی متا کوست 3 می‌بینیم که AR رو هم بهش اضافه کرده و دقیقاً متوجه شده مردم اونقدر با اون متاورسی که میگفته حال نکردن و قراره بیشتر روی AR کار کنه و یک چیزایی رو به محیط زندگیمون اضافه کنه، به جای اینکه کلاً این محیط رو بخواد تغییر بده. اینجوری راحت‌تره که مردم رو وقت بده با اینکه بیان و از عینک‌های واقعیت مجازی یا واقعیت افزوده استفاده کنن. که البته متا کوست 3 تمرکزش بیشتر روی گیم و روی اپلیکیشن‌های مختلفه که توی یه ویدیوی جداگانه بهش میپردازیم و این دوتا رو با هم دیگه مقایسه می‌کنیم. از ویژگی جالبش اگه بخوایم بهش اشاره کنیم اینه که شما با چشماتون، با دستتون و با صداتون میتونین ویژن پرو رو کنترل کنید. که حالا این قضیه‌ای که با دست کنترل میشه کردش خیلی دقیقه، چون که 5 تا سنسور برای این کار روی این عینک واقعیت افزوده قرار گرفته. و خب این خیلی جذابش میکنه، چون تا به حال به این دقت روی هیچ عینک واقعیت افزوده ما ندیده بودیم. که کلیک کردنش اینه که شما دو تا انگشتتون رو اگه به هم بزنین این کلیک به حساب میاد و شما میتونید اشیا رو جابجا کنین. توی بررسی‌های مختلفی که کسایی که به این عینک دسترسی داشتن دیده میشه که حتی به صورت اتفاقی انگشتشون ممکنه خورده باشه به هم و خودشون متوجه نشن، اما دیدن که عینک این انتخاب رو کرده و این دقتی که داره به این میزان که شما انگشتت به هم اتصال که پیدا میکنه انگار که یک سنسور روی انگشتت قرار گرفته. من همینطور گفتم که چشممون هم میاد تغییر میکنه توسط سنسورها و برای این کار دیگه متوجه میشه شما به کجا دارین نگاه میکنین و اون جایی که شما دارین مستقیم بهش نگاه میکنین خیلی شارپ، خیلی نورانی تر نسبت به اطراف و این خب به خاطر اینه که تمرکز روی اون محیط قرار بگیره. از ویژگی جذاب دیگه که روی این عینک قرار داده شده اینه که اپتیک آیدی رو روش دارین، یه چیزی مثل فیس آیدی ولی میاد عینویه شما رو اسکن میکنه و توسط اون شما رو تشخیص میده و خب امنیتش اینجوری تامین میشه. این ویژگی خوب و باحالیه. یه چیز دیگه که اپل به ما توی تیزرها نمایش داد این بود که شما میتونید توسط این دستگاه تماس تصویری هم برقرار کنید. از اونجایی که عینک روی چشتونه میاد صورت شما رو اسکن میکنه و خب یه هولوگرام سه‌بعدی ازتون میسازه که خب یه سری ضعفا داره، اما قطعا با آپدیت‌های
برطرف میشه. مثلا خیلی حرکاتتون ممکنه که فیک باشه، اما خب این نکته مثبتی که میاد از هولوگرام خودتون استفاده میکنه. مثل متا نیست که بیاد از آواتار کارتونیتون استفاده کنه، خیلی این دنیا رو غیر واقعی جلوه بده. از این نظر میتونم بگیم نکته مثبتیه، اما خب همونجوری که گفتم یه سری ضعف‌ها داره، با آپدیت های جلوتر میتونه برطرف بشه. که البته قابلیت تماس تصویری کارتونی هم ممکنه که روی این هدست اضافه بشه، از اونجایی که هممون میدونیم میموجیای معروف آیفون خیلی پرطرفدارن و ممکنه خیلی دلشون بخواد که با میموجی خودشون تماس تصویری رو برقرار کنن. و خب در کل به جای اینکه این محصول بیاد و توی زندگی ما قرار بگیره، انگار که اپل انتظار داره که ما زندگیمون رو بر اساس این محصول دورش بچینیم. یعنی بری داخل یک اتاقی تنهایی فیلم ببینی، یا اینکه جلسات تو آنلاین روی عینکت برگزار کنی، راحتی استفاده به تو نمیده، اون نیازهای تو رو برطرف نمیکنه. انگار یک راه حل دیگه برای اون نیازهایی که داری. و خب اپل انتظار داره تو بخری و آیفون تو دور بندازی، اپل واچ تو بندازی کنار و حالا از هدستش استفاده کنی. خب قطعا این اتفاق نمیافته و اپل باید به این فکر باشه که چجوری اینها رو با هم سینک کنه و احتمالاً هم این کارو به خوبی انجام میده. چیزی که از اپل بعید نیست، با اینکه میگم تیم کوک انگار خودش هم ایمان کامل رو به این محصول نداره و یه جورایی منو یاد معرفی پلی استیشن میندازه که اصلا اون موقع وقتی پلی استیشن معرفی شد نمیگفتن این محصول سونیه و بعد که معرفی شد اومدن گفتن این محصول مال سونیه و سونی پلی استیشنه. این محصول هم انگار که اپل بعدش نمیومد که اسمشو نیاره اولش، چون که از شکستش خیلی میترسه و خب سهامدارایی که داره ممکنه که از این قضیه یک شکست بزرگی رو بخورن. اما اپل نشون داده که میتونه توی این محصولات جدیدی که معرفی میکنه موفق باشه. مثلا اپل تیوی پلاس که معرفی شد همه گفتن اپل چی فکر کرده، حالا میاد توی این بازار بزرگی که هست مثل نتفلیکس و بقیه قرار دادن میتونه سریالای موفقی بسازه. اما دیدیم که سریالای خیلی موفقی ساخت و طرفدارای خودش رو هم الان پیدا کرده و به نوعی غول اون صنعت هم الان به حساب میاد. از اپل بعید نیست که دوباره ببینیم ازش که یک انقلابی رو ایجاد کنه، اما این محصول اون محصول آماده انقلاب نیست. منم مثل شما دنبال یک انقلاب بی‌نقص بودم، دنبال یک محصول خفن بودم امسال، اما این نقصا واقعا توی ذوق میزد و دوست داشتم که با شما به اشتراک بذارم. نظرتون توی کامنت بنویسین، نظر شما چیه درباره این نقص‌ها، کدوماشو درست میدونین، کدوماشو غلط میدونین. لایک ویدیو یادتون نره، سابسکرایب کانال رو هم یادتون نره، عضو رکسیت بشین، زنگوله رو بزنین که ویدیو جدید با خبر بشین و تا ویدیو بعدی خوش باشین. توی این ویدیو قرار دلایل رو بهتون بگم که چرا اپل واچ دارم ایرور میده. توی این ویدیو قرار دلایلی رو بهتون بگم که چرا اپل واچ میگم ویژن پرو. اما یه ویژگی مهمی که این عینک داره اینه که ترکیبی از AI میگن